بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن بر زبان آفرین. بنده برادر ولی‌الله هستم با یکی دیگه از برنامه‌های ارزشی چند شنبه های دانش بنیان با سینا از شبکه معلوم الحال و دانش بنیان MBC پرژیا در خدمت شما. به هر حال این روزا هر کی از راه میرسه یه دانش بنیان تنگ کارش میچسبونه، یه رانتی، یه بودجه، یه سفر خارجی، چیزی از بغلش در میاره. ما هم گفتیم از قافله عقب نمونیم، بلکه اینجوری خدا رو چه دیدی؟ یهو ما هم دانش بنیان محسوب کردن و از هفته آینده برنامه‌مون رو به جای ماهواره تونستیم بدون پارازیت و دنگ و فنگ اصلا از شبکه یا افق تلویزیون خودمون ببینید. اخیراً افشا شد که فرزند خزعلی در خارج از کشور به سر میبرد. در واکنش خزعلی اما تایید کرد که پسرش در کاناداست، اما برای توسعه یک مجموعه دانش بنیان. کلاً روند مهاجرت به کانادا همین جوریه دیگه. پدر علوم دانش بنیان رو که یادتونه، اول اینجا با ریش و چفیه یه سری کارای مالش بنیان کرد، بعد رفت اونور پی تحقیقات دانش بنیان با شورت. هر چقدر توسعه مجموعت بری جلوتر، پاچه شورتکت میره بالاتر. آقای خاوری، این محمود شورتی بیچارم انقدر توی کازینا پول و سرمایه‌شو پای میز پوکر و در راه تحقیقات دانش بنیان آلین کرد که آخر مجبور شد شلوارش هم بفروشه. من فقط الان نگران پسر اون بنده خدا خزعلی‌ام. میگم نکنه اون همین یه وجب شورت هم پاش نباشه تو سرمایه کانادا. اکنون کاشف به عمل آمده که حمید رضازاده فرزند معاون رئیسی در ونکوور کانادا کاسب فیلترینگ است، یعنی بنیانگذار یک مجموعه تولید فیلتر شکن به نام بترنت است. البته درست‌ترش این بود که اسم فیلتر شکن رو به جای بترنت بذاره به نتتر که یک تقدیری هم از عملکرد ننه باباش تو ایران کرده باشه. به هر حال اونا اگه نبودن این شاپسر نهایت کار دانش بنیانی که میتونست بکنه اینه که یه آیدی فکر تو اینستا بسازه به اسم مثلا خزعلی شیما جوجو 85، باهاش از آقایون کارآفرین کارت شارژ بگیره. من جای شما بودم لب به VPNی که ساقیش این باشه نمیزدم. با خبر شدیم مامورین کارگاه تولید مشروب الکلی غیر بهداشتی رو کشف کردن. آقای صاحب کارگاه، قضیه کارگاه چیه؟ کارگاه اینجا؟ آره. هیچ مازه که پول طلب داشتیم بهمون بار داد. بار چی داد به شما؟ چمیش دیگه بعد گفتم اینا رو برام ضد عفونی اینا درست شاگونم به پول ما برسیم. نه دیگه داش گلم تو هم ساده ای یا ضد عفونی چیه؟ بگو دارم یه مجموعه تولیدی عرقسکی دانش بنیان رو توسعه میدم. به خدا الان به جای ساقی مشروبات الکلی تو جشنواره علمی پژوهشی زکریای رازی به عنوان کارآفرین نمونه صنعت الکل سازی معرفیت میکردن. بعدم خودت و ننه باباتو میآوردن توی تلویزیون واسه تقدیر و تشکر. صدا و سیما در سال 94 با پخش رپورتاژی فرزند خزعلی را کارآفرینی که با دستان خالی موفق شده معرفی کرده است. درود به شرفش. حالا درسته که دستاش خالی بوده و جیباش پر، اما من مطمئنم الان کلی جوون صابون به دست در اقصا نقاط دنیا هستن که هر سایت پرنی رو باز میکنن بلافاصله یک دعای خیر کت و کلفت به پدر و مادر این کارآفرین عزیز حواله میدن. بیشتر متکی بود به ذهنیات و خلاقیت خودش. نه کم لطفی نفرمایید. به هر حال پشت هر آقازاده یه ژن خوبی، یه پدر و مادر ژنده‌ای بوده که تو بچگی واسش از ترکیه سیسمونی بیارن. ژنده به معنی دهنده ژن، البته اونا که به اینا شرف. تو نوجوانی واسش مدرسه غیر انتفاعی بزنن، توی جوانی به خاطرش دانشگاه آزاد تأسیس کنن،
بزرگم که شد واسه اینکه بیکار نمونه یه چیزی رو ممنوع کنن تا گل پسرشون بره همونو یا وارد کنه یا ساده. در حوزه صادرات اتفاقات بسیار خوبی افتاده. بله، البته نه صادرات نفت، صادرات گازم نه. از صادرات غیر نفتی مثل خودرو و موبایل و علم و فناوری و چیزای به درد بخورم نه. فقط صادرات آقازاده که اگه تاپاله گوسفند جاش صادر می‌کردیم سودش بیشتر بود الان. که امروز نزدیک حالا میگن 4000 تا فرزندان بعضی از مسئولین تو آمریکا و اروپا و کانادا دارن زندگی می‌کنن. خود این مسئله فوششون هم میدین. حالا خوبه فوششون هم میدین و تمام کره‌هاتون اونجا دارن میچرن. اگه قرار بود قربون صدقشون برین که لابد از تک تکشون دانش بنیانوار حامله میشدید. و برخی که ملامت میکردن که حضور شما در استان یا حضور شما در مردم ثمراتش چیست، من به نظرم تجربه حضور در بین مردم رو ندارند یا لذت این حضور رو نچشیدند. لذت حضور در کجای مردم حرف میزنید؟ نگاه به درون وجود داره، به درون، نگاه به درون کشور. درون و زهر مار. به جای اینترنت بعد اینو فیلتر کنم به خدا. همش درون سر جدت از اون درون یکم بکش برون. تفاوت میکنه مدیریت میدانی با مدیریت کارتابلی. فرق میکنه که انسان پشت میز بنشیند و نشسته بخواد مدیریت کنه. بله، مدیریت نشسته خوب نیست. اون پزشکای متخصص مجاری ادراری هم که از قدیم اکثرا توصیه کردن توی دستشویی بهتره که بشینید، زر مفت میزدن. توی مدیریت مملکت اتفاقا سرپا ایرادی که نداره هیچ بهترم هست. ساعتی بر من نمیگذره الا و این که مسئله معیشت مردم مسئله ماست و اگر بگم نشده در کنار سفره بنشینم و اول به فکر این نباشم که وضع مردمی که من مسئولیت اونها را دادم چه خواهد بود، حتما مبالغه نکردم. نه بابا، نه همه مردم ایران دیگه خیلی وقت فهمیدن تو حرفای رئیس جمهورشون اصلا ذره آرایه مبالغه وجود نداره. همش فکاهه است و حجفیات. اقداماتی که دولت کرد این که خودش کارهایی نکنه 2 مرتبه تورم افزوده بشه. اولین اقدام در واقع مهار خود دولت بود از اینکه کارهای تورمزا نکنه. تلاش کردید کار تورمزا نکنید که تورم زیاد نشه، بعد نتیجهش هم این شده. خدایی من از اقتصاد سر در نمیارم، ولی به نظرم بهتره یه بار برنامه ریزی کنین چند تا کار تورمزا بکنید. یهو دیدید اینم مثل بقیه کاراتون نتیجه عکس داد، همه چی ارزون شد. ما اون چه وعده کردیم درش تجدید نظر نکرده و نخواهیم کرد. 1 میلیون مسکن گفتیم در هر سال، اما درستش اینه بگیم 4 میلیون مسکن در 4 سال. حالا 1 سال 1 میلیون یا 2 سال 2 میلیون یا 3 سال 3 میلیونش خیلی مهم نیست. بگو کجاست؟ مسکن سازی که دیگه سفر زیارتی نیست، فقط نیتشو بکنین خدا قبول بکنه ازتون. باید یه بیلی کلنگ چیزی زده باشین دیگه یه جایی تا الان یا نه؟ والا با این سرعتی که شما تو این 1 سال پیش رفتین نهایتاً بتونید تو کلش آف کلنز 4 میلیون خونه بسازید که البته اونم با این سرعت اینترنت خیلی بعیده. این مشکلاتی که امروز شما شاهدش هستید به دلیل اینکه زیرساخت هایی که باید تا حالا در حوزه اینترنت و ارتباطات انجام میشد انجام نشده. هیچ میدم. میخواستم بگم این چطور روش میشه واقعا بعد 1 سال هنوز مشکل اینترنت رو بندازه گردن حسن و دولت قبلی که یهو یادم اومد بابا اینا بعد 40 سال هنوز نصف مشکلات مملکت رو میندازن گردن شاه و حکومت قبلی. 1 سال 2 سال که چیزی نی. سوم، ستیزه با فساده، هم اصلاح ساختارهای فسادزا و هم افرادی که بخوان دچار کجی و در واقع فساد بشند با روابط ناسالم، با اخذ رشوه. نه نکنید این کارا رو. من میدونم دیگه احتمالاً الان میخوان یه چند تا بازرس ویژه مبارزه با فساد تعیین کنین. بعد اون بازرسا خودشون رشوه میگیرن. باید یه سری بازرس ویژه مبارزه با فساد، بازرسان ویژه مبارزه با فساد هم بذارید. بعد اونا که به خلاصه به نظر من کلا دست از تلاش برای مبارزه اگر با فساد بردارید آمار فساد خود به خود کمتر میشه.
قاسم مکارم شیرازی را ماموران وزارت اطلاعات سر قرار برای دریافت رشوه یورویی بازداشت کردند. پس اون لیست بلند بالای حرامیجاتی که فامیلشون هر روز آپدیت هم میکنه میده بیرون فقط واسه موسیقی و شراب و فیلم و کنسرت و ورزشگاه و اینترنت و اینجور چیزاست؟ به رشوه یورویی که رسید حلال شد یا همه چی؟ والا قرار بود شما بیان کل مجموعه یه دست بشه، نگو قرار همدست بشین. دیگه دوره اصولگرا و اصلاح طلب تموم شد. دوره پدرخواندگی تموم شد. دوره بازی‌های سیاسی تموم شد. بله دیگه الان دور جوانان اختلاسی ببخشید انقلابیه. دقت کنید مردم هم 2-3 ساله که از آبان 98 هی میان توی خیابون همینو میگن اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا. ولی خب نمیدونم چرا اونا رو به جای اینکه بازرس ویژه کنن بهشون تیراندازی میکنن. ما دهه 60 ها نسل سوم انقلاب. والا اون دهه 60 که ما میشناختیم همه معروف بودن به فقر و کمبود امکانات و نسل سوختگی، نه رشوه و دزدی و پدر سوختگی. کارشون انقدر حرفه‌ای که برای بازسازی صحنه سرقت که رفته بودیم با توجه به که هممون داشتیم نگاه می‌کردیم ایشون یه جور گوش‌فرار سرقتی باز ما متوجه نشدیم. ببینید یه انتخاب غلط چی کار میکنه با آدم. اینا با این استعدادی که در دزدی دارن اگه به جای دنیای تبهکاری و سرقت وارد عرصه مدیریت و سیاست میشدن الان هر کدوم واسه خودشون کم کم یه رئیسی، معاونی، وزیری یا حداقل دیگه یه بازرس ویژه بودن دیگه. من جوان دهه 60 توی این عرصه ورود پیدا کردم تا سیستم مدیریت کشور رو بتونیم متحول کنیم. واقعا هم سیستم مدیریت کشور رو متحول کرد. یعنی اگه تا دیروز همه تراول چک و سکه و کارت هدیه رشوه میگرفتن دیگه بعد ایشون راه واسه دلار و یورو و لیر و درهم باز شد. خدا رو شکر. ان شاءالله در تحولات بعدی برسیم به رشوه زیرمیزی با ارز دیجیتال. الان این همه مردم مشکلات دارن، این همه گرفتار معیشتن، مردم توی نون خوردنشون موندن. تخت خواب و لباس و خونه و گوشی کم بود دیگه علنا دارن سرشونو میکنن تو نون مردم. آیه خاندوزی امروز میدانیم چه کسی از چه نانوایی و چه تعداد نان میخرد. یعنی شما دکل نفتی بدوزی آب از آب تکون نمیخوره، ولی 5 تا نونت بشه 6 تا یهو دیدی از در و پنجره مأمور ریخت توی خونه‌تون. به هر حال اینم از معجزات وزارت اقتصاد ماست که مسئولاش میدونن چه کسی چه زمانی رفته چه نونوایی و چه تعداد نون خریده، اما از رشوه گرفتن بازرس ویژه خودشون خبر ندارن. خلاصه کسی بخواد نون اضافه بخوره حیثیتشو به باد میدن. بالاخره ایشون یک واکنش رسمی دادن و گفتن که این پرونده در مرحله ابتدایی بوده و تا نهایی شدن تحقیقات توسط نهادهای نظارتی و قوه قضاییه برای حفظ حریم خصوصی افراد هیچ گونه اطلاعاتی از پرونده منتشر نشده و کلی مطالب ذکر شده صرفاً گمان زنی است که صحت و سقوان مشخص قابل تایید نیست. حریم خصوصی؟ بابا شما واسه خالی و پر شدن محتویات کمر مردم قانون و جایزه و جریمه تصویب کردین. هر روز داریم میگیم ملت چی بخورن، چی ببینن، چی بپوشن، کجا برن، کجا بیان، چی بگن، چی نگن. به اون حریم خصوصی بزنه تو کمرت انشالله. رستم قاسمی هم استانیش را بازرس ویژه و مسئول انتصابات وزارت راه و شهرسازی کرد. حالا با دستگیری او و افشای فساد گسترده در این وزارتخانه، رستم قاسمی به تخت بیمارستان پناه برده و به بهانه دیسک کمر در وزارتخانه حاضر نشده. والا با این حجم از گندی که زده شده تو اون وزارتخونه به بهونه بیرون زدن بواسیر اگه خودشو بستری میکرد منطقی تر به نظر میرسید. واقعا که مظلوم نمایی هم بلد نیستن اینا. ببینید من راجع به گشت ارشاد اینو عرض کنم. اولا پلیس مظلومه. بله. چون بندگان خدا تو صحنه اجتماع دارن تلاش میکنن، از خودی و غیر خودی میخورن. والا با این تعریفی که ایشون از مظلومیت داره ارائه میده فکر کنم کم کم باید واسه یه ستم دیدگی پابلو اسکوبار، معصومیت خفاش شب‌های تهران و بی کسی ابوبکر بغدادی هم دلمون بسوزه. با اونایی که قویان گردن کلفتن باید برخورد بشه. این سلبریتی هایی که اگر این توی خیابون بودش گشت ارشاد بهش تذکر میداد میگرفتش، خب همونجا بگیرتش بعد از این جشنواره قبل از جشنواره. اگر واقعا این اقتدار پلیس باید اینجوری نشون داده باشه. خب اینجوری که دیگه کسی نمیمونه واسه تولید آثار هنری. باید هرچی برنامه و فیلم و سریال و تاتو بدین الهام چرخنده و نجم الدین شریعتی اجرا کنن.
در قصه حجاب نامتعارف ما تعریف مشخصی نداریم. در قانون ملاک حجاب و بدحجابی رو شرع قرار داده. یعنی یه لاخ هم بدحجابی محسوب. به هر حال یه تارمو رو آزاد کن. اونا به بیرون بودن یه تارمو اکتفا نمی‌کنن. فردا میخوان شورتشون رو در بیارن. روسری رو آزاد کن. رو برداشت در روسری اکتفا نمی‌کنه. الان روسری رو زده رو چوب وایساده رو بلندی، فردا شورتش رو می‌زنه وای میسه. راست میگی بچه‌ها؟ شما الان سال‌هاست اینجا حجاب ندارید. شورتتون رو کندین؟ نکندین که ها؟ برنامه خانوادگیه ها. جریمه میکنن کسی بدون شورت بیادا. نگاه جریمه نقدی شما چیه به صورت شفاف؟ خب اینجا دوربین عکس میگیره، دوربین مترو. یه طرف اومد یه حرکت ناموزونی انجام داد، نامتعارفی انجام داد، این عکس تطبیق میشه با کارتش در منزلش پست میشه. دوربین مترو چه کاریه؟ خب این همه دوقلو و خواهر و برادر آدمای شبیه به هم هست، ممکنه اشتباه بشه. بردارید این ماشین یکی شماره پلاک بچسبونید دم ما تحت مردم، هر کی هم خلافیش از یه حدی بیشتر شد توقیفش کنید، ببریدش پارکینگ، بخوابونیدش. ثانیاً جرائم اثرگذاره. اگه نوبت اول 1 میلیون باشه، نوبت دوم 2 میلیون، 3 میلیون ضریب بگیره بره بالا. این ایده ها اگه به گوش مسئولای یک کشوری مثل برزیل برسه، یه ساله میشن ابرقدرت اقتصادی جهان. چون راحت 90% کشورشون یه ضریب لامبادا میگیرن، فقط ماهی 1 میلیون دلار بعد جریمه عفاف و حجاب بدن. قابل شناسایی با عکس؟ بله، الان فناوری طوری شده که قابل شناسایی هست. یعنی این عکس با اون عکس کارت ملی تطبیق داده میشه و شناسایی میشه. ولی استفاده از فناوریش اگه بخواد به سبک همون پیامک‌های کشف حجاب در خودرو باشه، احتمالاً سفر کشکولی رو هم به جرم بدحجابی هفته 2 بار جریمه میکنن. فرق جاهلیت مدرن آن است که امروز علم و فناوری را دارد. خودشونو داره میگه؟ چون مثلا فناوری تشخیص و تطبیق چهره ها همه جای دنیا واسه شناسایی دزدا و قاچاقچی‌ها و تروریستا ازش استفاده میشه، ولی جاهلین مدرن واسه اینکه ببینن کی کجا موهاش بیرون بوده به کار میگیرنش. جاهلیت مدرن امروز همون جاهلیت قدیم است با اسمهای مختلف. مثلا چی؟ مثلا کودک همسریزم، حجاب اجباریزم، گشت ارشادیزم و خیلی اسمهای دیگه مثلا تفکیک جنسیتیزم. گفته بودین در برخی از دانشگاه‌هایی که در دنیا تفکیک جنسیتی انجام شده 1.5 نمره میانگین نمرات دانشجوها افزایش پیدا کرده. والا با تفکیک جنسیتی اگه قرار بود سطح علمی جایی بالا بره، الان دانشمندای ناسا به جای هاروارد آمریکا و آکسفورد انگلیس همه فارغ التحصیلای حوزه علمی قم بودن. این کلاس اول دبستان تفکیک جنسیتی دیگه نیست. بعد سن 18-19 سالگی میرسه اوج مسائل جنسیتی غریزه هست. چرا اختلاطه؟ ای بابا دیگه شمایی که دختر 9 ساله و زن 30 ساله جفتش براتون تحریک کننده محسوب میشه، نزن لطفاً این زرا رو. خب چرا جدا کنم؟ به خاطر اینکه هم علم رشد میکنه، ذهنی که میخوادش حواسش به درس باشه. این حرفا ذهن؟ تو ذهنت اونجاست؟ حالا این طرز فکری که شما و دوستاتون دارین بیشتر میخوره ذهنتون اینجا باشه. والا قبلا ایرانی‌ها رو از داعش و طالبان میترسوندن، الان داریم کم کم میرسیم اونجا که مردم افغانستان باید از مسئولای ما بترسن. روزی خواهد رسید که آمریکا دست گدایی را پیش افغانستان دراز خواهد کرد. روزی خواهد رسید که آمریکا دست دراز خواهد کرد که 10 تا آمریکایی رو هم کارگری میگیریم یا نمیگیریم. خداییش اگه نمیدونستم من فکر میکردم پخش زنده صدا و سیمای خودمونه. الیزابت دوم ملکه انگلیس در 96 سالگی مرد. چیه؟
به نظر من مسئولین صدا و سیما همین که از سر ذوق و شوق اون یارو حیاتی رو نیاوردن تو تلویزیون بگه ملکه که نقش هویج را داشت نشسته بر اره اسرائیل، خیلی ادب و شخصیت به خرج دادن و این خودش دستاورد بزرگیه. جمهوری اسلامی به 50 سالگی خود نزدیک می شود. دستاوردهای جمهوری اسلامی در این نیم قرن قابل احصا و شمارش نیست. نه بابا اینجوری نه. میخوام الان چند تاشو بشمارم واسه؟ نه بذاریم بشمارم. خوشگوندن دریاچه ارومیه، خوشگوندن زاینده‌رود، خوشگوندن کارون، دیگه ارزم به خدمت مثلا یکی کردن ارزش پول ملی با پشم، تولید عرابه مرگ 200 میلیونی، خطای انسانی، با شلوار توی گل رفتن مسئولان، سانسور انواع فیلم و سریال و کتاب و شعر و داستان، گشت ارشاد، شلیک هم به پا و هم به سر، لغو کنسرت، ممنوعیت ورود زنان به ورزشگاه، تعطیلی کانون پرورش. بابا خیلی زیاده. خدای دستاوردشون اصلا قابل شمارش نیست تو این وقت کم. برخی از آن دستاوردها شبیه معجزه و برای خود ما هم ناشناخته و بعضا نامفهومه. والا رسیدم به دستاوردهایی که نمیشه شمردشون، نمیشه شناختشون، نه اصلا میشه فهمید چی اصلا. خودش بزرگترین دستاورد بشریت. تازه دستاورد از اون بزرگتر هم داریم، گند زدن به دستاوردهای بزرگ بقیه. یه روز نماز میخونیم، نحن صامدونیم، پا در رکاب میمونیم، نحن صامدونیم. یعنی همه جای دنیا موسیقی رپ رو به عنوان یک موسیقی معترضانه میشناسن، شما اونم تبدیل کردیم به موسیقی مالانه. دیگه فرداست که سالار عقیلی هم یه کنسرت رپ بده اینجوری که اینجا ایرانه، یعنی جایی که مرز خنده و اشک خیلی باریکه، اینجا ایرانه، اینجا مرزی که به شادی خانم، احوال شما؟ قربون شما، خیلی ممنون. بابا دلم تنگ شده بود. منم همینطور عزیزم، منم همینطور. یعنی واقعا هر کیو می اومدم اذیت بکنم، هر کیو می اومدم بهش گیر بدم. آه میبینی خودش گفتا؟ دید اصلا من چیزی گفتم؟ من هیچی نگفتم. دیدم که نه، من نمیتونم مثل شادی باشم. من یه آدم بهترم. برای همین هیچ وقت برای کسی دیدی چجوری عوض؟ نه زبون آدم اصلا بند میاد، زبون آدم بند میاد، حتی زبون من. دیدین خودش گفت ببین من بی زبونه هستم، من بدبخت بیچاره هستم تو این شو. اینه همه این کارا رو این کرده. ولی با این بی زبونی هی گفتیم ما با تعطیلیم، هی گفتن چرا کجاست برنامه چی شد؟ این همه گفتیم، این همه گفتیم. من عین این 5 هفته رو فوش داشتم می‌خوردم. همینطور. عین 5 هفته، یعنی عین خیلی جالب بود که هفته اول میومد فوش میداد، میگفتیم بابا یعنی تعطیل دیگه، الان دیگه تعطیل دیگه. دوباره هفته دوم همون میومد فوش میداد. بابا عین 6 هفته 5 هفته‌ای که نبودیم افراد همینطوری تکرار کردن فوشاشونو. فوشا رو عوض نمی‌کردن. همه به بله دیگه. ببین این دانش بنیان برخورد داره میکنه. ببین میدونه. این به هر حال پا شده اومده تو انگلیس درس خونده، این خودش یک فعالیت دانش بنیان بوده. این اینجا به خانواده گفته من دارم میام دانش بنیانی. بعد اومده اینجا دیگه الان ببین اطلاعاتشو داره الان به رخ من و تو می. آره. در صورتی که تو هیچ عددی نیستی پیش بر بچهای چیز میز. هیچ. اینا دانش بنیانن که الان نشونت میدن. نشونش بدین بچه. چیز میزان چیز میزان چیز میزان سلام و خوش اومدید به مسابقه از کی نپرسم از شبکه مال تیوی. خب سوال اولمون اینه فرزندتون کجاست؟ شرکت کننده شماره 1 از کی نپرسم؟ فرزندم کجاست؟
مسافرین محترم پرواز تهران پاتایا، پرواز ما تا دقایق دیگر در فرودگاه تایلند فرود خواهد آمد. لطفاً تا قبل از نشستن هواپیما اقدام به باز کردن کمربند و درآوردن شورت خود نکنید. والا اطلاع دقیق ندارم. قرار بود یک سفر زیارتی بره ولی از من نپرسید بهتره. خب دیگه از کی نپرسم؟ از شرکت کننده شماره 2. خب شرکت کننده شماره 2 خانم معصومه مبتکر. از کی نپرسم؟ اطلاعی ندارم، نمیدونم، رفته درس بخونه. اصلا از منم نپرسید لطفاً. خب شرکت کننده شماره 3 شما بگو از کی نپرسم؟ بنده توفیق بچه دار شدن نداشتم هنوز، فعلا در حد بالقوه است. از بقیه نپرسید، از من بپرسید. آیا به دنبال راهی برای افزایش طول خدمات خود و فرزندانتان هستید؟ آیا از کوتاهی خدمتگزاری در داخل ایران رنج میبرید؟ اخذ اقامت دانش بنیان کانادا، آمریکا، اروپا و تمامی کشورهای حوزه شنگن مؤسسه فیلتر شکن فروشان فیلتر کننده تقدیم میکنند. بسیار عالی. خب به نظر شما فرزند شرکت کننده شماره 1 چرا به تایلند سفر کرده است؟ الف عزلت گزیدن در عبادتگاه ها به دلیل کیفیت عبادتگاه های آن کشور. ب طبیعتگردی و دیدن گونه های مختلف جانوری مانند انواع پلنگ های در حال انقراض. جیم تحقیقات دانش بنیان. مهندس به نظرت محصول نهایی خوب شده؟ نمیدونم مهندس، بسته‌بندی که خوبه ولی در مورد کیفیت باید تحقیق دانش بنیان بکنیم. چجوری مهندس؟ به نظرم مباحث تئوری بس دیگه، باید کار عملیاتی کنیم. پس بی زحمت خطوط رو آماده کنید. بچه ها محصول هم از نظر کیفیت هم گیرایی تایید میشه. دانش بنیانه. بزنید خیالتون تخت. گزینه 4 همه موارد صحیح است. آفرین، احسنت، کاملا صحیح. گل گفتی. گل گفتی، آی گل گفتی، قصه بلبل گفتی، جواب عالی دادی، غنچه بودی شکفتی. چیز میزا مسابقه رو چرا نمیگی؟ مسابقه استعداد و به منظورته. استعداد داریم. استعداد داریم؟ استعداد دروغ میگی؟ نه استعداد نیست. خیلی خوب، استعداد باشه استعداده بابا. یادت نیست مگه گلرخ اومد تو برنامه؟ گلرخ امینیان قول داد، یه عالم کلی منت گذاشت سر ما. بابا اون که پیچون ما رو که اصلا. نه الان من میرم باهاش صحبت میکنم، یه خبر خوب برامون داره. جدی میگی؟ آره بالاخره تماس گرفتم. بله با اجازهتون من برم اون. بهار آمد به مرکب نوروز، خورشید تابان افجون، خوشم که عمر دی سر آمده رنجم بگرفته پایان. سلام گلرخ جان، چطوری عزیزم؟ سلام شادی جان، سلام سینا جان، چقدر خوشحالم که دوباره با شما هستم. مرسی که منو دعوت کردین دوباره. خواهش میکنم قربونت. نبا تو یه خبرهای خوب برای ما داشتی اون وقتی که اومدی توی برنامه، یه قولایی دادی، یه سری وعده وعیر دادی، ما نمیدونیم چی شد. همچون رفتی بعد برای خودت گفتی یه اجرایی داری، اپراها رو داری. همه خوشحالی، همه تو خالی. نه خیر، من یه خبرهای خوب شنیدم. بگو ببینم در مورد اجرای آینده است که یعنی به زودی، البته همین هفته دیگه است دیگه. آره خیلی زود داره از راه میرسه. ما هم همینجا هیجان زده این 23 سپتامبر جمعه ساعت 8 شب پنجره به رویا برای بار اول میره رو صحنه. کجا؟ و ما توی ریچموند هیل سنتر در تورنتو
و هم هیجان زده ایم و هم خیلی خوشحالیم چون که برنامه سولد اوت شده. جدی میگی؟ آره خیلی تقریبا چند روزیه که سولد اوتیم و خیلی هیجان انگیزه. خب یکم از پروژه بگو چی هست این کنسرت؟ گفته بودی که ترجمه اپراهای معروفه، درسته؟ بله، 12 تا از معروف ترین قطعات اپراتیک دنیا رو، آوازهای اپراتیک دنیا رو ما داریم برای اولین بار این قطعات رو به زبان فارسی اجرا می‌کنیم و این با یک ارکستر 25 نفره، یک گروه کور 18 نفره، 6 تا بازیگر، 3 تا سولویست و یک راوی اتفاق میفته. ما اینجا توی جمع غیر ایرانی و کانادایی که با اپرا سر و کار دارن هم استقبال خوبی داشتیم و ذکر کردن برنامه رو. بله، توی بلاگاشون و توی صحبتاشون خیلی خوشحالم از این بابت. بسیار عالی. میتونی یه تیکه از این اپراهای معروف، هر کدوم که کوتاه، یه تیکه کوتاه یعنی برامون اجرا کنی همینجوری لایو؟ اگر صدا خوب باشه پخش میکنیم، اگر نه که این تیکه رو در میاریم. برو تو کارش. نه منتظر. نه دیگه به ما رو دعوت نکردی، همینه. مگه ما رو دعوت کردی؟ نکردی که. بخون ببین. شما قدمتون روی چشم ماست همیشه. قربونت برم. ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. به به، مرسی، خیلی ممنون گروخ جون. امیدوارم موفق باشی و سولد اوت که شده دیگه، ولی اجراهای بیشتر داشته باشی و بتونی این اپرا رو به صورت تور تبدیل کنی و بری تور دنیا، اروپا، حالا هر جا. ما منتظر دیدنت خواهیم بود. مرسی شادی جان، مرسی سینا جان. دیدنتون یک بار دیگه فوق‌العاده بود، مثل دفعه پیش. قربونت برم عزیزم، مرسی. مرسی گروخ عزیز. مسابقه رو عوض کردی. بله، مسابقه رو عوض کردی. بابا چرا اینقدر سختش کردی مسابقه؟ دیگه گفتن خودشون، دیدی که چقدر غر زدن، هی گفتن بابا اطلاعات عمومی ندارین، چقدر آسونه این چیه. خودشون خواستن. همینه که کرده رو تدبیر نیست. بله. خب حداقل مسابقه رو توضیح بده. آره توضیح میدم. چشم. برو ببینم چه کردی. به مسابقه این هفته خوش اومدین. مسابقه جدیدی براتون در نظر گرفتیم، همونطور که البته خودتون درخواست کرده بودین. گفته بودین که یکم مسابقه رو سخت‌تر کنیم، چالشی‌تر کنیم، اطلاعات عمومیش بره بالا. حالا همچین اطلاعات عمومیشو میبریم بالا که ببینیم خوشتون میاد یا نه. این 4 تا جعبه‌ای که پشت من میبینین، سوال‌ها و معماها به صورت ایموجی توی این جعبه‌ها نمایان میشن. هر جعبه‌ای که باز بشه یه ایموجی میبینین، توش سرنخ هست. اگر بتونین حدس بزنین که بهتر، بیشترین جایزه رو میبرین. اگر نه، هر کدوم از این ایموجی ها بسته بشه 1 میلیون از دست میدین. بریم سراغ شرکت کننده امروز برنامه. دوست عزیز خودتو معرفی کن. سلام شادی جون، من نگار هستم، از تهران تماس میگیرم. سلام نگار جون، چطوری عزیزم؟ مرسی، خوبم. شما خوب هستی؟ دلمون براتون تنگ شده بود. مرسی، قربونت برم. خیلی ممنون که شرکت کردی توی مسابقه. چطوری الان نگران این مسابقه نیستی که اطلاعات عمومی بالاست یا نه؟ به نظر میاد یه ذره پیچیده باشه، ولی خب حالا بریم ببینیم. نه بابا پیچیده نیست. الان ببین، من بهت میگم جواب معمای امروز یک بازیگره. اول ببین میتونی حدس بزنی. اگه الان حدس بزنی بیشترین جایزه رو میبری، بدون اینکه هیچ ایموجی باز کنیم. همین الان همینجوری یه بازیگر بگو. ایرانی یا خارجی؟
ایران. من یعنی از اول من هم تو سرنخ‌ها رو بدم. ایرانیه. اسم اولش چیه؟ اسم کوچیک اولش یعنی چی؟ نه پس اگه نمیدونی یه ایموجی برات باز میکنیم. نتونستی مطمئنی؟ خیلی بازیگر داریم محافظه. حالا یه حدس همینجوری بزن. دیگه نمیگم. اصلا سیامک رو میشه از استودیو ببرنیش بیرون، خواهش میکنم. پارسا پیروزفر. نه بریم سراغ ایموجی اول رو باز میکنیم دیگه، چون جواب ندادی نگار جون نمیشه که. خب چی میبینی توی این تصویر؟ یه آدم و یه پا. یه آدم و یه پا. خب کجای این آدم رو میبینی؟ نصفشو میبینی. خب اون پا چیه؟ پا قسمتی از بدن. یه اسم دیگه برای بدن دیگه چی نگی؟ اسم دیگه تن. آفرین، تن رو نگه دار. ببین تو هر کدوم از این ایموجی ها یه سرنخه. ممکنه که این ایموجی ربط به یک سریالی باشه که ایشون بازی کرده یا ربط به اسمش داشته باشه. تن رو نگه دار تو ذهنت. میتونی حدس بزنی اسمشو با تن؟ نه بابا خیلی سرکاریه این بازیتون. بیا حالا اینقدر سخت، حالا میگن سخته. بله؟ نه خیر. اصلا این اطلاعات سیامک ببین، اصلا تو من مطمئنم تو بیشتر از سیامک اطلاعات. حالا بذار بعدیشو باز کنیم. 1 میلیون میره دیگه. نمیتونی حدس بزنی؟ یه چیزی بگو در رابطه با تن. سنتوری. آخه سنتوری آدمه، سنتوری بازیگره. فروتن. خب این خوبه. ببین فروتن سیامک فروتن و حدس، چون تن داره ولی حدس درستی نزد البته، ولی به این شکل مسابقه. اگر تن رو تو ذهنت نگه داری و با اجازت 1 میلیون رو از دست دادی، بریم سراغ ایموجی بعدی. موافقی؟ باشه خیلی خوب. بریم سراغ بعدی. 1 میلیون از دست دادی. ایموجی بعدی رو باز میکنیم. خب چی میبینی الان؟ یه آدمه که شبیه کدوم بازیگره؟ آخه حالا یه حدس پیمان بزن. معادی. آخه شبیه پیمان معادی. خوبه ولی تن نداره. بازیگری که ریشو باشه و تنم توش باشه تو اسمش. دیگه چیزی بگم آقا؟ دیگه بعدیش میخوای بعدی رو باز کنیم؟ 1 میلیون هم از دست 1 میلیون هم لطفاً ببندید. از دست دادی آخه نگار جون. بعدی خب اینو دیگه حتما میفهمی. الان اون اولیه چیه؟ شکلک خنده است. بعدیش چیه پلوش؟ کمدیانه. سریال های کمدی خیلی خوب بازی. اون خونه است. خب تو خونه یعنی خونه ها به چه شکلی ان الان؟ مثلا خونه ها کجان؟ خونه آپارتمان ها معمولا توی شهرهای پایتخت. آفرین. محسن تنابنده آفرین نگاه. آفرین. سخت بود بچه ها. خیلی سخت بود. خوب بود. سخت بود. بچه ها میگن سخت بود. یه ما سختش میکنیم میگن سخت بود، آسونش میکنیم میگن آسون. نمیدونیم چیکار به چه سازی ما برقصیم. نگار جان نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن. خیلی ممنون که شرکت کردی. شما هم اگر دوست دارین در جعبه شانس جدید ما شرکت کنین، توی لینکی که یک شنبه ها میذارم حتما ثبت نام کنین. در ادامه برنامه با ما باشید. محسن تنابنده بود؟ نبوده واقعا. سخت بود؟ نه جان من سخت بود. به خدا چیکار کنم؟ تیکه کرده بودی دیگه. اصلا تیکه کردی دل ما رو. واقعا چیکار کردی با محسن تنابنده دیگه؟ خوبه تناب بر نداشتی جایی مثلا ببندی به چیزی مثلا. یا خیلی بخوام می‌خواستم تو خیلی دنبال تناب پیدا نکردم. دنبال تناب بودی ببندی دور ستون ها. مثلا تناب بنده. چقدر ایده خوبی نبود متاسفانه. خب حالا اولش محسن این هفته گذشته البته جایزه هم گرفته به عنوان بهترین بازیگر. آره. خوب بود که به هر حال یه جور دیگه ازش تقدیر و تشکر میشد که حالا متاسفم دیگه. ان شاءالله از باقی هنرمندان سعی میکنیم که با ایموجی های بهتری تقدیر و تشکر بشه دیگه. آره. معذرت.
شادی خانم، بفرمایید. مهمون این هفته مهمون بسیار ویژه‌ایه. چطور؟ چون من تصمیم گرفتم این هفته از اعضای هیئت تحریریه روزنامه کیهان یکی رو دعوت کنم که مهمون ما باشه. یعنی چی؟ حسین شریعت مداری رو میگی؟ نه از اون که مال اون زمانی که کیهان بود و معنی کیهان میداد، الان که سیاه‌چاله است. آنگاه به خواسته خودتون سنگ صبور شما شدید. ولی پیشنهاد شما هم خوبه برای اینکه دوستان بدونن که همون موقع میتونن که اسم کشور یا زبان رو بگن. اول اونا مسئولیت دارن. ماها رو پیشونیمون به عنوان پدر یا مادر نوشته گیلت، گناهکار. هما سرشار. به خیلی خوش اومدین. شادی نگران بود که آقای شریعت مداری یه لرزه بر اندامم افتاد از ترس و وحشت. بیست قلبی؟ کاملا. تقریبا. خب خوبین؟ همه چی رو برا؟ مرسی. سفر راحت بود؟ سفرم خیلی راحت بود. با اشتیاق دیدار شما خیلی راحت تر شد. افتخاری برای ما، برای من، برای شادی هم جداگونه خودش از طرف خودش بگه. حالا یه سوال الان چون این ورودی رو اینجوری انتخاب کردیم گفتم ازتون این سوالو بپرسم. شما اون زمان که کیهان می نوشتین محدودیتی داشتین؟ واقعا همه چی رو میتونستین بنویسین یا چی رو نمیتونستین بنویسین؟ راجع به چی نمیشد حرف زد اون موقع؟ والا یه خط قرمزای کوچیکی بود که نباید بود رد میشدیم و به نظرم میاد که منصف اگه بخوام باشم بیشتر خودسانسوری بود تا سانسور. اون زمان. یعنی بله خودمون میدونستیم که یه چیزایی رو نباید بنویسیم و نمی‌نوشتیم، ولی اتفاقا افتاد در دورانی که مثلا شاید من 10 سال بیشتر کیهان نبودم، زن روز بودم، بعد رفتم کیهان، ولی مدتی که کیهان کار می‌کردم حتی زن روز یه دو مورد خیلی کوچیک پیش اومد که گفتن که مثلا این مقاله رو نمیشه چاپ بکنیم. مثلا در حوزه سیاسی بود اجتماعی؟ نه بیشتر در مورد مسئله خانوادگی بود. نوشته بودم چپ دستی، اگه یادتون باشه در ایران بچه‌ای که چپ دست بودن رو خیلی اذیت می‌کردن که با دست وادارشون می‌کردن با دست راست بنویسن. یه مقاله در واقع تحقیقاتی روانشناسی بود که این کار با بچه‌ها نکنید، بذارید با دست چپشون بنویسن چون لطمه می‌خوره به بچه‌ها. من اینو ترجمه کرده بودم بذاریم در مجله زن روز، گفتن راجع به چپ دستی نمیشه بنویسی. به خاطر قضیه چپ حساسیتی که به چپ داشتم که به نظر خود من این یعنی در واقع میشه این مرزی بود که در نظر داشتن. یعنی دیگه خودسانسوری هم نبود دیگه، این خود بله دیگه این رو مثلا این یکیش بود، ولی پس به آزادی الان نبوده اصلا. الان دموکراسی و آزادی که الان روزنامه کیهان به خصوص رعایت میکنه. ولی برای روزنامه کیهان یادمه که یه دونه مقاله موقعی که رفته بودم در جنوب ایران برای یه کنفرانسی که اونجا بود، اتفاق افتاد که یکی از بچه‌ها که مطبوعاتی که اونجا بود گفت بیا یه مقاله خیلی جالب میتونستی تهیه بکنی که یه مشکل اساسی هست اینجا که باید این حل بشه اگه میشه. گفتم چیه؟ گفت اینجا دخترها رو ختنه میکنن. و منم رفتم دنبالش، اون زنی که این کارو میکرد که بهش گفتم ماماچه در بندرعباس پیدا کردم و سوال کردم و تهیه کردیم و عکس گرفتیم و همه این کارا، ولی اجازه چاپ پیدا نکرد برای اینکه گفتن از نظر حیثیت کشور خوب نیست و دارن ترتیب میدن که این اتفاق دیگه نیفته و جلوش رو دارن میگیرن. در این حد چون من سیاسی نویس که نبودم در اینا کار سیاسی بعد پیگیری کردین ببینین تغییری در اون اتفاق و انجام ندادنش شکل گرفته یا نه، یا اصلا فرصت نشد؟ نه دیگه فرصت نشد دیگه. فرض کنید که 1-2 سال قبل از انقلاب بود و بعد فرصتی نشد. میدونم که احتمالاً حالا دیگه به اون شدت حساسیت هم در موردش ندارن. احتمالاً هنوز در بعضی از قبایل جنوب این رایج هست. ممکنه امروز دیگه نه از نظر پزشکی این چیز خودشون آگاه شده باشن نکنن، خبر ندارم، ولی نه خود من دنبال نکردم. شما قبل از انقلابم از ایران رفتین؟ یعنی هنوز انقلاب نشده بود؟ نه من تقریبا 2 ماه قبل از انقلاب از ایران اومدم بیرون، به دلیل اینکه ظرف فرض کنید که 1 ماه هم از تلویزیون و هم از کیهان اخراجم کردن. در واقع پاکسازی میشد اون زمان. پاکسازی میکرد. همسرم هم همینطور دیگه، هر دو تا موندیم بیکار
مدرسه بچه‌ام تعطیل شد به دلیل ولی پاکسازی رو من چون مادر خودم هم وزارت فرهنگ و هنر بودی یادمه که بعد از انقلاب اتفاق افتاد نه قبلش. نه میگه من الان دارم لفظشو میگم که در واقع چی بود. نمیشد اون موقع نمیگفتن بیرونت داریم میکنیم، گفتن نه دیگه تشریف نیارید فعلا برای یه مدتی تا ببینیم چطور میشه. بعد دیگه اون چطورش در واقع اونا میدونستن. بعد احساس کرده بودین که داره اتفاقایی میفته؟ بله اتفاقایی که شلوغی که در تهران بود، اون روزی که سینماها رو و بعد ساختمون BMW رو آتش زدن، ما تو تهران بودیم و دیگه داشتیم متوجه میشدیم که اتفاقاتی داره میفته. ولی این که انقلاب باشه نه، فکر نمی‌کردم. نه فکر می‌کردیم مثلا شلوغه و بهتره گفتیم شلوغه بریم از ایران بیرون با بچه‌ها. مدرسه هم تعطیل شد، گفتم برای مدتی تعطیل، ما هم که کار نداشتیم در آپارتمانمون رو بستیم قفل کردیم و از ایران اومدیم بیرون برای مدتی که این مدت الان شده 43 سال. بینندگان عزیز، شب همگی شما بخیر. من هما سرشار هستم و امشب در غیبت همکارم آقای پرویز غریب‌افشار در خدمت شما هستم و برای برنامه امشب مهمان بسیار عزیزی داریم که همه شما با نامشون آشنا هستین و با کارهاشون و با صداشون، تصویرشون را هم گاه دیدین. خانم دکتر نهضت فرنودی که روانشناسی هستند که برای بسیاری از بینندگان و دوستان لس آنجلسی چهره آشنایی هستند. چرا خب بعدش فکر نکردین که خب برگردیم؟ چون اولش میگفتن همه چی قراره که بهتر بشه. خب شما چرا من برگشتم یه دفعه. برگشتین یه دفعه برگشتم. اصلا خب قرار نداشتم، اومده بودیم که مثلا یه مدتی بمونیم و آروم بشه اوضاع برگرده. بعد که مثلا انقلاب شد، این قضیه اتفاق افتاد، من به همسرم گفتم که من میخوام برگردم ایران. گفت میخوای بری چیکار کنی؟ انقلاب شده. چون خودش یه دفعه رفته بود ایران و برگشته بود. فکر نمی‌کنم جای تو باشه. گفتم نمیشه، با مملکتی که آدم خداحافظی نکرده که نمیتونه بلند شه بیاد بعد بگه تموم شد همه چی. من بعد به چشم خودم یه چیزی رو ببینم، شاید درست میشه. میدونین اون موقع در بین ما ایرانیای تو لس آنجلس یه جمله رایج شده، میگفتن چمدوناتون رو باز نکنید، بذارید اتفاق میفته، همه چی درست میشه برمیگرد. رفتم برگشتم ایران. درست شبی که من رسیدم به لندن، همین شهر که الان درش هستیم که بعد بود هواپیما عوض می‌کردم میرفتم ایران، گروگانا رو گرفتن. گروگانای آمریکایی رو گرفتن در سفارتخونه و بعد همسر من زنگ زد گفتش که نرو، گروگان گرفتن، خطرناکه، ممکن نتونیم بیایم. گفتم دیگه تا اینجا اومدم بذار برم ببینم چی میشه. رفتم یک ماه خورده‌ای ایران بودم. هنوز اون موقع حجاب و این چیزا نبود، هنوز همه خواهر برادر بودن. خواهر فلان. خیلی حال مردم در این زمینه خوب بود. ما گفتیم که خب حتما اوکی خانواده است دیگه، خواهر برادر. بله خواهر برادر شدن اینا. ببینیم وضع ما چطور. رفتم کیهان. دم در کیهان که رسیدم گفتم بچی اومدی خانم؟ حالا دوستان خودمون دیگه، همون که در نگهبان اینایی که میشناختم، همونا بودن. خواهر. گفتم که اومدم دوستانم ببینم. گفت دوستان شما دیگه نیستن، شما هم دیگه اجازه ورود ندارید. رفتیم تلویزیون، از خط زنجیر تلویزیون هم ازش گفتن بعدی چی اومد؟ گفتم بریم بر بچه‌ها رو ببینیم. گفتم بر بچه چی؟ هیچ بر بچه‌ای که به درد شما بخوره نیست. بعد من اومدم همسرم تلفنی صحبت کردم، گفتم دارم برمیگردم، همون حرفی که تو زدی درسته. اینجا دیگه جایی مونده. خدافظیمون کردن. خیلی خب. پس وقتی که حالا تو آمریکا زندگیتون رو شروع کردین بعد از این خداحافظی که فهمیدین دیگه بازگشتی نخواهد بود، اونجا چطوری با جامعه ساختین و تطبیق کردین؟ خیلی سخت بود. اصلا آسون نبود، ولی دیگه چاره‌ای هم نبود. بچه‌ها رو گذاشتیم مدرسه. بچه‌ها چون در ایران میرفتن مدرسه رازی، مدرسه فرانسوی میرفتن، فرانسه زبان بودن و عین همون مدرسه در لس آنجلس هست. بچه‌ها کارشون و درسشون رو ادامه دادن. اصلا وسط سال بود ولی همون درس‌ها رو می‌خوندن. برای اونها انقدر سخت نبود، گرچه بعدها براشون سخت شد. از اینکه ایرانی بودن و اینا راحت مورد قبول قرار نمی‌گرفتن. هر اتفاقی در ایران میافتاد تقصیر ایرانیای لس آنجلس هم می‌ذاشتن. برای من و همسرم خیلی سخت بود. من شروع کردم یه سری کارهای در واقع افتخاری کردن، والنتیر کار کردن برای جامعه. شروع کردم نشریات، مجله و هیچی نبود در لس آنجلس. یعنی ما اومدیم وارد شهری شدیم که اصلا نه اونا از ما اطلاع داشتن نه ما از اونا، از نوع زندگیشون. یه نشریه هفتگی ماهانه رو انداختیم که از همدیگه خبر داشته باشیم به صورت کاغذی مثل بولتن مثلا. بعد یواش یواش دیدم که نه این کافی نیست، منم کاری بلد نیستم جز نویسندگی. زبان انگلیسی هم بلد نیستم، زبان من فرانسه بود.
بعد گفتم چیکار کنم؟ بهترین راه حل در این دیدم که برم دانشگاه مجددا. لیسانس ادبیات فرانسه داشتم، رفتم دانشگاه USC فوق لیسانس مدیریت ارتباطات گرفتم. گفتم مملکت درست میشه، اوضاع درست میشه، بعد یه مدیر آگاه وارد به ارتباطات رو لازم دارن. میریم استخدام مجدد میشیم، بعد دیگه از چیزایی که یاد گرفتیم خیلی آینده رو روشن می‌دیدیم که علاوه بر اینکه یک حالا برگردین درست بشه، اینکه یک زن رو بذارن مدیر رسانه، این خودش دیگه واقعا خیلی نه، البته مدیر رادیو تلویزیون که نه، ولی بعد مثلا مدیر بخشی چیزی میشیم دیگه، مدیریت خوندیم بالاخره. این مدیریت پروندهش بعد از دانشگاه بسته شد، زدی شد زیر بغلم، گفتم با یک کار دیگه بکن دیگه. این شد همزمان با اینکه آقای ایرج گرگین اومد لس آنجلس، بعد رادیو امید رو انداختیم دیگه با همه همکاران قدیمی. جمع روزنامه‌نگاران اهالی قلم و اینا در لس آنجلس زیاد بود. رادیو رو انداختیم، رادیو امید. به بچه‌های بی مادر نگاه کنید، به شکم گوشی اینها نگاه کنید، دقت از این توقعاتتون کم کنید و فکر کنید مال اون وطنی، شما رو به نام اون وطنی، ما آواریم در دنیا. و این همان انتظاری است که از یک دوست می رود. شما شنوندگان خوب ما را دوست خود دانستید و ما هم حداکثر کوشش خود را به کار بردیم که شایسته چنین دوستی پرارزشی باشیم. چه کاری، چون اون زمان هم مثل الان نبود که تکنولوژی باشه و تو با یه اپلیکیشن اینترنت بتونی رادیو را بندازی یا پادکست درست بکنی. رادیو را انداختن به این سادگی ها نبود. ادیتینگ میدونی چه جوری بود دیگه؟ شما از این رادیو دیگه با تیغ میزدن، با تیغ هم کج میزدی که بتونه صدا رو هم بیفته. آفرین. همراه ما باشید، در ادامه در خدمت شما خواهیم بود. همچنان در خدمت هما سرشار عزیز هستیم. حالا یه سوال دیگه، شما خب به هر حال برای پیرمردهای مثل من که فکر می‌کنم من جای مادر شما به هر حال، ولی استاد بنده هستید. محبت واقعا. نسل جدید ممکنه شما رو با مصاحبه گوگوش شناخته باشن، چون مصاحبه بود که بسیار پر مخاطب بود و خیلی هم سر و صدا کرد و حاشیه هم زیاد داشت، ولی خب به هر حال اون نسل جدید الان شما رو ممکنه بگن همون خانومی که توی مصاحبه گوگوش بود. خود شما به عنوان یک روزنامه نگار اون مصاحبه رو اگر خودتون رو توش نبینید چجوری میبینید؟ فکر می‌کنید چه جور مصاحبه‌ای بود؟ من فکر کنم مصاحبه اثرگذاری بود. مصاحبه‌ای بود که از قبل اسم مصاحبه روش نذاشتیم، گذاشتیم گفتگوی گوگوش با هما سرشار و فرمی که خودم در نظر داشتم که این ارائه بکنم این بود که دو زن از یه نسل، چون گوگوش با تفاوت 3 سال از من کوچیک‌تره، 3-4 سال، با گوگوش نسل من بزرگ شده و تمام زندگیش رو ما دنبال کردیم، زندگیش، مشکلاتش، همه اینا. گفتم بین مثل دو دوست بشینیم با هم دیگه دل به دل هم بدیم و با هم دیگه صحبت بکنیم. به نظرم این فکر که در ذهن من بود به انجام پیوست به خاطر نتیجه‌ای که به طور قطع. بله. به طور قطعش رو نمیدونم، برای اینکه شما موقعی که یک کاری را ارائه میدید، یک کار در واقع رادیویی، تلویزیونی، گفتگویی، هر چی رو که ادامه میدید، دستاورد شما اگه همه رو راضی بکنه حتما یه جای کار خرابه. باید یه جوری باشه که یه عده راضی میشن، یه عده ناراضی میشن، یه عده سوال دارن، یه عده براشون فکر پیش میاد که مثلا این چی بود، چرا نبود. تفاوت نظر و سلیقه است در واقع دیگه. اینی که همه رو نمیتونید با یک کار راضی نگه دارید. 21 سال قطع رابطه با هنر، قطع رابطه با چیزی که عشقته، تمام سلولای بدنت باش ساخته شده، چه به سرت آورد؟ من در ادیتینگش اصلا دخالت نکردم. اصلا دخالت نکردم، یعنی سپردم ادیتینگو به رها اعتمادی. به کارش 1-2 دفعه قبل از اینکه این مصاحبه انجام بدم کارش رو دیده بودم و کارش اعتقاد داشتم، کارش خیلی خوبه و معمولاً موقعی که میرم و یه کاری رو برای تلویزیون یا یه مستندسازی یا یه کسی که یه چیزی رو با یه پروژه‌ای داره میده که من انجام بدم، اخلاق کاری من اینه که من کار خودم انجام میدم، ولی بعد دیگه اونا هر جور که خودشون صلاح میدونن که ادیت بکنن میکنن، ولی هیچ کدوم از سوالا حذف نشد. ممکنه وسطاش مکس کردیم، خب ادیت داره دیگه، برنامه‌ای که مثلا 3 ساعت خورده ضبط شده، هیچ چیز اساسی حذف نشد.
خیلی باعث افتخار ما بود و واقعا ما لذت بردیم. ممنونم از لطفتون. و تایم برنامه ما متاسفانه محدوده، وگرنه من که سیر نمی‌شدم از خاطرات و داستان‌های شما بشنوم. چه خوب، به همینجا تموم شد. تموم شد. من فکر کنم میگید برقص، نه حالا فکر کنم میگید برقص، بخون، یه کاری بکن. خوندن رو قلبم داشت تپ تاپ می‌زد، گفتم حالا خوب می‌خونین؟ خوب می‌خونم، بد نمی‌خونم. خب پس خب یه چیزی برامون بخونید. چی بخونم براتون؟ چی بخونید؟ نه خوب نمیخونم. نه حالا اشکال، من که بهتر میخونم، من مطمئنم. من اینو الان با خون امضا میکنم، میگم من بهتر میخونید، هر جوری دوست بخونید. داریم چه آهنگی براتون خاطر انگیزه و خودتون زمزمه میکنید؟ من یه دونه آهنگ بیشتر نمیخونم. خب اونم لیلی حوزک مال گیتی پاشایی. بسیار زیبا. بخونم؟ آره. نشسته. خب میخواین؟ نه اونجا دیگه ما پرفورمنس میشه. خب پس همین. میکاپ آرتیست از من میپرسید تو پرفورمنس دادی امروز؟ گفتم نه من نویسنده، ما باید بشینم شیرازی هم هستم، حالش ندارم. خب پس برام. ولی قول بدید که اگه بد بود، خارج بود، فالش بود، پخش نکنید. من مطمئنم همه دوست خواهند داشت این اجرا رو. اوکی. امیدوارم یادم نره. کمک میکنید شاید شما. همه شب من انجام شمرم، همه شب من انجام شمرم، که گردد صبح. مه من چه دانی تو غم تنهایی را جانم. مه من چه دانی تو غم تنهایی را. لیلی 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 حوزک جوجو اومد آب بخوره و افتاد توی حوزک. به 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 یار من قشنگه، به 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 که چشو خوشنگه. شما بیا. من متاسفانه صداش خرابم میکنه. لیلی لیلی رو میگم. حوزک جوجو اومد. به این خوبی میخونیم، برای چی با صدای من خرابش میکنیم؟ واقعا ممنون و متشکرم. بسیار زیبا بود، بسیار زیبا و واقعا. ولی گوش تو رو خدا اگه خارج بود نذارید. خارج ممنون. به نظر من که خوب بوده. خوب بوده. دوباره تشویقش میکنم. عزیز دلم. آقا یه سوالم بکنم. از لس آنجلس به من گفتن سوال کنین. گفتن اینا چیه پشت سینا؟ من گفتم یکیش قدیمیه. این کلاه قواسی قدیمیه. قدیمی. آها. که قواسای این ریخته با پیچ و مهره و اینا میفرستن. اون نمیتونستیم بفهمیم. اون کاست قدیمیه. اینم که کاست قدیمیه. اینم که تایپ رایدر قدیمیه. اینم یه کره قدیمیه اتفاقا. آها. و اون بالا هم موتور وسپاس که اونم قدیمیه. خود موتور قدیمیه ولی اینو جدید درست کردن. خب این سه تا دوستای من، خانم پری و خانم یاسی و خانم شهلا، این مأموریت به من دادن این از شما. بله. این پری خانم بود، این شهلا خانم بود، اونم یاسی خانم. یاسی خانم. قربون شما. خیلی ممنون ازتون. قربون شما. خب شادی خانم، رسیدیم به بخش آخر برنامه. بچه هام یه آهنگ جدید رو آماده کردن، تنظیم نویده و اسمش جانم توییه. نه تو. نه من چرا خوشحال شدم. جانم تویی. نه منظورتون من نبود. به ایشون گفت. نگاه کن الان قیافه سیامک وقتی میخونم بچه‌ها نگاه کن نگاهشون به کدوم سمته متوجه میشن. بریم بچه‌ها. بخون پس باشه دیگه. بفرمایید. مرسی. تو رو ندارم جانم، بیا که تو باشی کس و کارم. ای داد ای داد ای داد، دل میزنه از عاشقی فریاد. تو رو بهونه کردم، دلو نشونه کردم، شدم عاشق و شیدا، شدی دوای دردم.
فدای چشمان سیاهت عاشق شدم و دل سپردم به نگاهت تو رو بهونه کردم دل و نشونه کردم شدم عاشق و شیدا شدی دوای دردم ای من به فدای چشمان سیاهت عاشق شدم و دل سپردم به نگاهت من در پی دیدار تو هم تا که بیایی من منتظرم جان و تنم پس تو کجایی آتش بزن و قلب مرا مال خودت کن این خانه که جز تو ندهد شور و صفایی تو رو بهونه کردم دل و نشونه کردم شدم عاشق و شیدا شدی دوای دردم ای من به فدای چشمان سیاهت عاشق شدم و دل سپردم به نگاهت تو رو بهونه کردم دل و نشونه کردم شدم عاشق و شیدا شدی دوای دردم ای من به فدای چشمان سیاهت عاشق شدم و دل سپردم به نگاهت باریکلا خیلی خوب. واقعا تبریک بهتون. یه سری از دوستان گفته بودن چرا فصل جدید رو شروع کردی مثلا دکور و اینا رو عوض نکردی چرا مثلا هیچی دست نزدی اینا عوضی پولشویی که نیست خب میدونم که مثلا مدت توی یه بار هزینه یه بار دیگه هزینه میکنن دیگه شما ایران عادت کردی اینا یه هر فصل عوض میکنن برنامه است اینجوری نیست که من تو آمریکا مثلا نگاه کنم 20 ساله یارو با یه ست میره ما حالا 3 تا عوض می‌کنیم ولی بچهای بند هر هفته عوض میشن. موها بلند میشه، بور میشه. آره همه چی بچه‌ها هر هفته عوض میکنن خودشون تحت تاثیر آخه. به پایان برنامه رسیدیم و امیدوارم که حال کرده باشین. اگه دلتون میخواد از یوتیوب ببینید یا از شبکه‌های مجازی میل خودتونه. یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا با تیکه های برنامه. کانال یوتیوب خودم که واقعا من تو این مدتی که نبودم خیلی حال دادم به بچه‌ها. دلتون بسوزه. و پست مربوط به برنامه رو با مهمون برنامه دیگه زیرش نظرتون رو بدین که دمتون گرم باشه. بسیار عالی.